سلام و درود، امیدوارم که حالتون خوب باشه. توی این جلسه یه اکشن دیگه میخوایم با هم دیگه بسازیم و از جلسه بعد بریم سراغ انیمیت کردن. حالا اگر نیازی به اکشن هم داشته باشه، حین انیمیت کردن اکشن رو تعریف میکنیم. و خب این جلسه رو میذاریم برای یه اکشن جالب. اکشنی که قراره بسازیم یه کش و قوسه، یعنی کاراکتر ما جمع میشه و کش میاد همزمان، که این رو باید بسازیم برای موقعی که کاراکتر ما میخواد بپره، چون انیمیشنی که میخوایم بسازیم خب خیلی کوتاست، در حد چند ثانیه است و این کاراکتر قرار جمع بشه و بپره و یه حرکتی رو ایجاد کنه که خیلی زیباست. حالا اگر استقبال بشه، ویو خوب بگیره، ما ادامهش میدیم و یک انیمیشن کامل تبدیلش میکنیم، ولی اگر ویو نگیره خب در حد همونه و میریم ادامه آموزش‌ها. خب من یک کلیک توی صفحه میکنم، یک اکشن اینجا میسازم و اسمش رو براش میذارم کش و قوس. این از این. خب البته میتونستم اسمش اسکواشن استریچ هم بذارم، ولی خب دیگه نیازی نیست. من یک انگل براش تعریف میکنم، زاویهش رو از منفی 90 منفی 90 تا 90 دیگه تعریف میکنم این رو. بعد اسمش هم که میگم شو لیبل داشته باشه که ببینیم چی داره. بچه‌ها بعضی موقع موسی الکی میچرخونم، این رکوردر رو جابجا میکنه، هم یه موقع فکر نکنین توهم زدم که شما این رکوردر رو نمیبینید، قطعا موقع زد. من این اکشن رو که تعریف کردم، مثبت و منفی و همه چیزی که بهش براش تعریف کردم، میام و یک لحظه مطمئن بشم که به چیزی وصل نیست. نه خیر، وصل نیست. و از طریق ویندو اکشن ها یک اکشنی رو میارم من و اکشن میسازم براش دیگه. وقتی رو حالت انتخابه و اینجا رو بنها هستم، یک اکشنی رو براش تعریف میکنم. اسمش هم که همون کش و قوسه که درسته. توی حالت اول اکشنی که میسازیم میام توی فریمی که دلمون میخواد، میخواد 24 باشه، میخواد هر چند که باشه، من 24 میذارم مثلا. توی 24 میگم آقا برو سمت راست. خب و حالا این سمت راست که رفتی، بیام یه سری چیزا رو برای تعریف کنم من دیگه. خب بیایم این قسمت، چشم ها رو داریم اینجا، میبینید الان ابروهاسیم. خب ما میخوایم اینجا جمع بشه کاراکتر ما، پس اول بادی جمع میشه. ببینید اول بادی جمع میشه. بادی رو من جمع میکنم. خب وقتی که جمعش هم میکنم، خب یه مقدار میارمش پایین، یک مقدار هم اینوری کشش میارم. میبینید حالا اینوری که کشش آوردم بادی رو، الان میام و ببینیم چی داریم. الان چشم هاست. چشم چپ رو هم یه مقدار اینجوری کشش میارم و میارمش پایین تر. چشم راست هم به همین صورت یه مقدار کشش میارم و میارمش پایین تر. یه جای درستی براش انتخاب میکنم، حالا مثلا اینجا. خب در نهایت دهن رو داریم، دهن هم یه مقدار کش بیاد. خب حالا این دهن رو من اینجا کش آوردم، ولی هر مدل دهن دیگه هم بود داره توی انیمیت انجامش میدیم کارش رو و فرق هم نمیکنه. حالا این ابرو رو من میارم اینجا، ابروها رو هم یکم جمع میکنم، کشش میارم. خب اینجا ما الان اینا رو انجام دادیم، میمونه دست ها، رایت هند. یک مقدار میارمش این ور دستا رو. خب یه مقدار کشش میارم، دوباره درست میکنم جاشو. خب بذارید ببینم. بله دست رفت اینجا و خب یکم کش جمع بشه بهتر، یکم اینجا باشه. خب و این دست اینوری هم به همین صورت دیگه، یه مقدار بزرگترش میکنم، حتی زیاد بزرگ شد. الان خوبه به نظر من، یه مقدار جمع‌تر هنوزم. الان اینجا خوب، اینجا خوبه. یه مقدارم حالا جمعش هم کردیم، جای دوری نمیره. دست این ورم که درست شد. خب الان قسمت دیگه که باید جمع بشه پاه. این پاه رو یکم من جمعش میکنم، شایدم
اینقدر زیاد نمیخوام خیلی تغییر آنچنانی داشته باشه، با یک در حد اینی که تغییرش یه مقداری به چشم بیاد. معنا کنید کاراکترم یک لحظه جمع میشه. خب و حالا بعد از اینی که این جمع شدن اتفاق افتاد، کاری که به لحظه بذارید من ببینم مثلا دستش یک شکل نیست، یکم دست نامنظمه. بذارید من این دست رو یه مقدار بزرگترش کنم. احساس می‌کنم اینجوری الان بهتر شد. یه مقدار هم جمع تر بشه. خب اینم از این. حالا این اتفاق افتاده الان. خب نگاه کنید این اتفاق افتاده. حالا من برمیگردم بیرون تو مین لاین، بعد برمیگردم اینجا مجدداً روی همون حالت بونم که هستم. ببینید این حالت بون که حالت انتخاب باشه یک اکشن جدید میسازم. خب همون اسم رو میشه، فقط یه 2 میذاره انتهاش. من اوکی رو میزنم. این بار میام و رو به میام رو فریم 24 و رو به این طرف میچرخونم بونم رو. یعنی حالا اگر رو به این ور چرخون چه اتفاقی بیفته بیایم اینم تعریف کنیم. وقتی که رو به این ور چرخیده میشه بون من قراره بادی اول بیاد، بادی رو جمعش کنم، یه مقدار هم کشش بیارم مثلا یه مقدار بالاتر. خب حالا که بادی رو آوردم بالاتر، بذارید من جاهای دیگر پیدا کنم. دست رو یکم کش میارم. خب و اینوری جمعش میکنم. این یکی دست هم همینطور یه مقدار کشش میارم و اینوری جمعش میکنم. زیاد نه. شما میتونید حالا اون اوریجینش رو بذارید مرکز خودش، هر جایی که دلتون میخواد. خیلی بهتر از اینی که من دارم انجام میدم جابجا میشه. خب این از این. من الان دیگه فقط میخوام کار خیلی مرتب انجام بشه. خب حالا چشم ها رو داریم میبینیم. بعد با چشم ها چه کار کنیم؟ من میام و چشم ها رو انتخاب میکنم. خب right درست. چشم ها رو یک مقدار جمع میکنم، دقیقاً یه مقدارم کشیدهشون میکنم، میارمشون بالاتر اینجا. با آی لفت هم دقیقاً همین کار رو انجام میدم. ببخشید ببینم سایزش درسته. یه مقدار کوچیک‌تر. الان جاش درست. خب میام ابرو رو پیدا میکنم. ابروها رو میارم بالاتر، یک مقدار اینجوری کششون میارم و جمع ترش میکنم. خب حالا اینم از ابروها. دهن میمونه. دهن رو هم همین کار رو براش انجام میدم. یه مقدار اینجوری کشش میارم، یه مقدار جمعش میکنم، یه مقدارم زیادی حالا باز شد نیازی نیست. الان اینجا به نظر خودم مناسبه. پاها رو داریم، باید کش بیان پاها. لگ لفت. خب ببینید من حالا اینو یه بار اشکالش رو برطرف کنم. حالا که داریم انجام میدیم یه بار تو بیا اینجا مشکل رو رفع کن، یه بارم تو بیا اینجا مشکل رو رفع کن. میاد پایین کش میاد پا، یه مقدار این شکلی میشه. ببینید اینجوری. حالا این یکی پا هم دقیقا به همین شکل جمع میشه و اینجوری راحت تر شد کش اومدنش. درسته چیزی که دارید میبینید. الان برای دست هم من دست رو ترجیح میدم یکم بلندتر بشه. بذارید پیدا کنم دست رو مجددا. یکم این رو هم اوریجینش رو درست کنم که شما بدونید وقتی اوریجین رو درست میکنید چقدر راحت تر میتونید کار کنید روی اون سوژه. خب مثلا من الان اوریجینش که درست شد دیگه، الان یکم جمع یکم کش. ببین من میخوام حالا یکم زوم کنم، الان یه مقدارم بچرخونمش اینجا. خب این دست هم به همین صورت یه مقدار جمعش کنم، یه مقدار کشش بیارم
ببینید نگاه کنید کاراکتر ما الان این شکلی شد کش اومدنش. چی کار میخوایم کنیم؟ توی جلسه بعد خب شما اینا رو دارید یاد میگیرید برای حرکت‌های نرم، ایجاد حرکت‌های نرم. من برگشتم توی مین لاین کاراکترم رو انتخاب میکنم، اینو 0 میکنم. خب و این اینجاست، درسته؟ اینجا ببینید الان توی این قسمت به هم ریخته. دلیلش هم میدونید چیه؟ دلیلش اینه که من اوریجینش رو تغییر دادم یه جایی. خب چیکار باید کنم که همه چی درست شه؟ الان باید برگردم توی کش و قوس، فکر کنم 2 نه 1 دیگه. خب توی 1 باید برم توی فریم 24، چون اوریجین رو من تغییر دادم باید جای دست رو درست کنم دوباره اینجا. ببین اگه این موقعی مشکل من عمدن بچا مثل جاهای دیگه نمیرم از قبل ضبط کنم بیارم براتون. خب از عمد خودمم توی یه پروژه انجام نشده میذارم که یه همچین مشکلاتی سر راه برام به وجود بیاد و شما ببینید. چون بعضی موقع بعضی مدرسا میان یه سری پروژه ها رو تعریف میکنن و خب چون انجامش دادن چند بار خب مشکلی سر راه نیست و خب مشکلی هم که سر راه نباشه شما متوجه نمیشید داستان ایرادش کجاست. خب ولی اگر مشکل به وجود بیاری خب قطعا خیلی میتونه کمک کنه. اینو من جمع‌ترش کنم توی این اکشن. الان یک بار دیگه من برگردم و ببینم آیا الان مشکل هنوزم وجود داره. خب دست اینجا کش خورد، نگاه کنید. خب حالا این داستان چیه؟ چرا این کارو کردیم ما بچه‌ها؟ ببینید ما توی فریم مثلا 1 اگر قرار بگیریم، من قرار هر چیزی سیوش کنم. توی فریم 1 اگر قرار بگیریم خب کاراکتر ما به این صورته. من یک کلیک همینجوری میکنم روی این صفحه، تمام شد. اینجا فریز میشه کیهای من. خب البته اگر اتو کی فریز رو روشن کنید همه چی براتون فریز میشه. بهتره که خیلی جا اتو کی فریز روشن باشه. بعد من میام مثلا فریم 6. خب ببخشید اگه من از اینجا تکونش نمیدم موقع ضبط به نرم افزار بعضی موقع این تایملاین من حرکت نمیکنه، به خاطر نرم افزار ضبط فکر میکنم مشکل به وجود میاد. خب حالا میام تو فریم 6. البته بهتون بگم این مشکل موقعی که نرم افزار رو باز و بسته میکنم حل میشه، زیاد چیز پیچیده ای نیست. حالا یا ربط به خود نرم افزار داره یا به نرم افزار ضبط من که حالا چیز پیچیده ای نداره. توی فریم 6 که هستم کاراکتر من اینجوری جمع میشه. خب درست شد. و توی فریم مثلا 18 مثلا اگه قرار بگیرم توی فریم 18 کاراکتر من اینوری جمع باز میشه. ببینید الان اگر من بیام توی فریم 0 و پلی کنم ببینید کاراکتر من یک همچین اتفاقی براش میفته. ببینید توی فریم 0 یک لحظه بذارید من اینا رو جمع کنم بیارم جلوتر. من متاسفانه همون مشکل توی نرم افزار بعضی موقع برام به وجود میاد، اذیت میکنه. خب کاراکتر من یک لحظه جمع میشه و میپره. خب حالا این پریدنش رو باید توی پوزیشن تغییر بدیم و انیمیتش کنیم که توی جلسه بعد اینا رو با هم دیگه یاد میگیریم و شروع میکنیم به انیمیت کردن. ما اینجا دیگه فقط یه اکشن هم ساختیم که به عنوان آخرین اکشنی باشه که فعلا میسازیم. جلوتر نیاز باشه اکشن جدید اضافه میکنیم به ریگمون. اگر هم نباشه که با همین انیمیشنمون رو تکمیل میکنیم. یه سری المان‌های دیگه قراره به صفحه اضافه بشه. هر المانی بخوام اضافه کنم یا بهتون میگم از کجا باید دانلود کنید یا اینی که براتون توی کانال تلگرام قرارش میدم. بچه‌ها برای اینکه این کارا رو ادامه بدیم و انیمیشن بسازیم و انیمیشن رو هر سری پیشرفته تر کنیم نیازمند اینیم که حتما لایک و سابسکرایب کنید. اگر لایک نکنید ویو نخوره متاسفانه ما هیچ انرژی برام باقی نمیمونه، چون کانال تا اینجا رسیده و هنوزم مانیتایز نشده متاسفانه. تا درودی دیگر، بدرود دوستان جان.